بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی اللهم علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسات گذشته صحبت از این کردیم که عقیده سالم و ایمان سالم باعث رسیدن به سعادت می شود و این نگاهی است که ما مسلمانان داریم. ما راه سعادت رو نه در ثروت، نه در مال، نه در پول، نه در رفاه، نه در آسایش میدونیم، گرچه اینها رو لوازم زندگی میدونیم که باید تلاش بکنیم که به دست بیاریم، اما سعادت رو در ایمان میبینیم، سعادت رو در عمل صالح میبینیم، سعادت رو در ایمان به پروردگار و ایمان به محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میبینیم. در جلسات گذشته همچنین صحبت از این کردیم که لا اله الا الله محمد رسول الله یکی از ارکان ایمان هست که میتواند انسان رو به سعادت برسد اگر انسان به شرایط و مقتضیات لا اله الا الله محمد رسول الله عمل بکند. همکنون در جلسه امروز صحبت از این میکنیم که چه سری مسائلی باعث نقض لا اله الا الله محمد رسول الله میشند. یعنی اگر انسان لا اله الا الله محمد رسول الله بگوید ولی بعد از اون یک سری کارها و یک سری اعمال انجام بدهد، دیگه اون لا اله الا الله محمد رسول الله نقض میشه و ایمان انسان از بین میرود. این هست که انسان مسلمان بعد از اینکه اعتراف کرد و لا اله الا الله محمد رسول الله رو به زبان آورد، باید بداند که الاسلام یجب ما کان قبله، اسلام گناهان گذشته رو مغفرت می کند. در نتیجه از این لحظه باید تلاش بکند که از هر کاری که باعث نقض ایمانش میشه، از هر کاری که با لا اله الا الله محمد رسول الله تناقض داره، از اونها پرهیز بکنه. یکی از این کارهایی که باعث نقض لا اله الا الله محمد رسول الله میشه، شرک در عبادت هست. انسان مثلا برای غیر خدا نماز بخواند، برای غیر خدا رکوع بکند، برای غیر خدا سجده بکند، برای غیر خدا نذر بکند، به جای اینکه نذر برای الله متعال بکند، برای فلان امام و فلان بزرگ نذر بکند. این عبادت غیر الله است. به جای توکل کردن بر ذات الله متعال و بر الله متعال، توکل بر مخلوقی، توکل بر امامی بکند. اینها شرک هستند. به جای صدا زدن الله متعال، غیر الله رو صدا بزند. این هم شرک هست و شرک گناهش سنگین هست و باعث نقض لا اله الا الله محمد رسول الله می شود. الله متعال در قرآن کریم می فرماید ان الله لا یغفر ان یشرک به ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. الله متعال شرک رو نمیبخشد و غیر از شرک هر گناهی رو ممکن است ببخشد. خیلی مهم است. انسان علیاذ بالله زنا کرده باشد، دزدی کرده باشد، ربا گرفته باشد، گناهان کبیره زیادی انجام داده باشد، امید هست که الله متعال این گناهان را روز قیامت ببخشد. اما انسانی که شرک کرده باشد، غیر خدا رو صدا زده باشد، غیر خدا رو عبادت کرده باشد، این گناه بخشیده نمی شود. ان الله لا یغفر ان یشرک به، خدا شرک رو نمی بخشد. این هست که باید بسیار مواظب باشیم که بعد از این که ایمان آوردیم و بعد از این که ما گویندگان لا اله الا الله محمد رسول الله هستیم، شرک نورزیم. و در آیه دیگر الله متعال می‌فرماید انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه و مأواه النار و ما للظالمین من انصار. در سوره مائده آیه 72 الله متعال می‌فرماید کسی که به الله متعال شرک ورزد، خدا بهشت رو بر کسی که شرک بورزد حرام ساخته و مأواه النار، و جای کسی که به الله شرک می‌ورزد جهنم هست. و ما للظالمین من انصار، خدا میگه این کسانی که شرک میکنن ظالمند، ستمگر هستند و اینها یاورانی ندارن. این ستم نیست که خدا به انسان رو آفریده،
به انسان این همه نعمت عنایت کرده، چشم و گوش و دل و اعضای بدن و رفاه و آسایش و دنیا و پول و امکانات و این همه نعمت الله متعال به انسان عنایت کرده. با وجود این به جای اینکه ما خالقمون رو، آفریننده من رو عبادت بکنیم، بریم کسی دیگه و چیز دیگه رو عبادت بکنیم. این ظلم هست، این ستم هست که در تعریف ظلم گفته می شود وضع الشیء فی غیر محله، گذاشتن یک چیز در غیر محل و جایگاهش است. و عبادت باید خالق رو کرد، باید آفریننده رو کرد. اگر شما خالقی غیر از الله متعال سراغ دارید، اشکال نداره عبادت بکنید، ولی قطعا خالقی غیر از الله متعال وجود ندارد. پس عبادت غیر الله نقض توحید هست، نقض یکتاپرستی هست، نقض کلمه و شهادتین هست. و نکته دوم این هست که اون چی که باعث نقض شهادتین میشه این هست که بین خودش و بین پروردگار واسطه هایی قرار بدهد. مثلا بت رو عبادت بکند، امام رو عبادت بکند و بگوید و ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. مشرکین مکه همین میگفتن، از انسانهای صالح و انسانهای نیکوکار بت‌هایی ساخته بودند و این بت‌ها رو پرستش و عبادت میکردند و در برابرشون کرنش میکردند. وقتی از اونها پرسیده میشد چرا این کارو میکنید؟ خالق الله هست، آفریننده الله هست، او رو عبادت بکنید، فقط او رو پرستش بکنید، از او کمک بگیرید. چرا این کارها رو میکنید؟ میگفتن و ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. ما اینها رو عبادت میکنیم تا اینکه ما رو به خدا نزدیک بکنن. امروزه متاسفانه بخش زیادی از مسلمانان که سر قبرها رو پرستش میکنند، قبرها رو طواف میکنند، صاحبان قبر رو صدا میزنند. وقتی از اونها میپرسیم که چرا این کار میکنی، میگن اینها واسطه بین ما و پروردگار هستند. ما به راحتی نمیتونیم به پروردگار برسیم، اینها واسطه هستند. مثال هم حتی میزنن، میگن ببینید یک پادشاه، یک بزرگ رو که شما میخواهید بهش برسید باید واسطه باشه، باید کسانی رو واسطه بکنید چون مستقیم نمیتونید بهش برسید. اینجا شرک هستند. این در حالی است که پروردگار متعال میفرماید ادعونی استجب لکم، مرا صدا بزنید من شما رو اجابت میکنم. در هیچ جای 30 جز قرآن کریم و 6200 اندی آیه که قرآن کریم دارد نیومده که شما برید واسطه ای بکنید که اون واسطه نزد من خدا شفاعت بکند، یا برید از فلانی کمک بخواهید. بله، الله متعال گفته نزد پروردگار وسیله بجویید، ولی اون وسیله به اتفاق نماز هست، روزه هست، زکات هست، حج هست، جهاد هست. اینها وسایلی هستند که انسان رو به پروردگار میرسونند. نه دعای غیر الله، نه ندای غیر الله، نه دنبال غیر خدا رفتن. پس کسانی که بین خودشون و پروردگارشون چنین واسطه هایی قرار میدهند که میگویند غیر، اول ما اینها رو صدا میکنیم، اینها نزد خدا برای ما صدا میکنن، این هم نقض توحید هست. و مسئله دیگری این که انسان باید باور قطعی داشته باشد که افرادی که به خداوند شرک میکنن اونها مشرک هستند و در شرک و کفر اونها نباید شک و تردید بکنه. انسان مؤمن باید از قاطعیت برخورد باشه، از محکمی برخوردار باشه. کسی که دچار شرک میشود، کسی که دچار کفر می شود باید و مسلمان نیست، مشرک هست، کافر هست، باید گفت مشرک و کافر، وگرنه اینطوری مسئله برای مسلمانان مخلوط میشه، ملتبس میشه. و مسلمان نمیدونه که وقتی ما غیر مسلمانان رو و کسانی رو که شرک و کفر می‌ورزن نگیم که مشرک و کافر هستن، خب اینا میگن خب اونها هم شاید مسلمان باشند، اینها هم به سمت همون سو برن. در نتیجه یکی از شرایط لا اله الا الله محمد رسول الله این هست که افراد مشرک و کافر رو مشرک و کافر بدونیم. و مسئله دیگه که باعث نقض محمد رسول الله میشه این هست که کسی بر این باور باشد که راه و روش فلان شخص از راه و روشی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آورده بهتر هست. این هم کفره، این هم شرک، این هم خروج از اسلام هست. برای اینکه پیامبر ما از جانب خدا حرف میزنه، برای اینکه پیامبر ما و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، پیامبر ما از طرف وحی صحبت میکنه. چگونه هست که ما به رسالت محمد ایمان داشته باشیم و معتقد باشیم این رسالت از جانب پروردگار هست و با وجود این هدایت رو در سخنان دیگران جستجو کنیم، در قوانین دیگران جستجو بکنیم، قانون خدا و رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو کنار بگذاریم و به دنبال قانون فلان دانشمند و فلان جامعه شناس و فلان روانشناس و فلان شخص دیگر باشیم، فلان فیلسوف باشیم. چنین چیزی قطعاً باعث نقض لا اله الا الله میشه و نقض سعادت انسان میشه و انسان رو بیراه میبرد.
و نکته دیگر این هست که ما نه تنها باید رسول الله صلی الله علیه وسلم رو دوست داشته باشیم، بلکه تمام دستورات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رو باید دوست داشته باشیم، همه دستوراتش رو بلا استثناء. اگر فردی با یک دستور مسلم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دشمنی بورزد و بغض داشته باشد نسبت به حتی یکی از دستورات اکید پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، این کافر می شود، از دایره اسلام خارج می شود و سعادت رو به لگد می زند و نمی تواند به سعادت برسد. اینه که این نکته رو هم باید داشته باشیم که مبادا دچار این اشکال بشیم. و امروزه متاسفانه در فضاهای مجازی، در واتساپ، در تلگرام، در اینستا، در خیلی از فضاهای مجازی ما میبینیم که برخی از مردم دانسته یا ندانسته آیات الهی رو به استهزا میگیرند، سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رو به استهزا میگیرند. اینها کفرند، اینها باعث خروج انسان از اسلام میشوند. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در اون حدیث فرمود که چه بسا یک انسان سخنی بر زبان بیاورد ولا یلقی لها بالا، بدون از اینکه بهش توجه بکنه و باعث سقوطش در آتش جهنم بشود. این هست که یکی از اون چیزهایی که ایمان رو نقض میکنه، لا اله الا الله محمد رسول الله رو نقض میکنه، همین مسئله هست. الله متعال میفرماید قل ابالله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون، آیا شما به خدا و رسول خدا و آیاتش تمسخر میکردید؟ لا تعتذروا، عذر نیارید. قد کفرتم بعد ایمانکم، بعد از اینکه مسلمان بودید و مؤمن بودید کافر شدید. شمایی که استهزا کردید یا به خدا یا به رسول خدا یا به آیات خدا، آیاتی که خدا گفته و سنت‌های پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، پس در این باب باید خیلی مواظب بود. شوخی کردن با احکام شرعی چه بسا استهزا شمرده شود و انسان رو دچار کفر بکند. اینه که مواظب باشیم. بعد هر پیامی هم که میاد، نکته دیگری که اینجا میخوام یادآوری بکنم، هر پیامی که به ما میاد نیاز نیست ما فوروارد بکنیم، نیاز نیست این پیام رو ما به دیگران بفرستیم. تا زمانی که از صحتش مطمئن نیستیم، تا زمانی که مطمئن نیستیم که در این کفر و شرک نیست، تا زمانی که مطمئن نیستیم که در این منکرات وجود نداره، به دیگران نفرستیم. بله دیدیم پیام خوبی است، منکری درش نیست، استهزاء به خدا و رسول نیست، در اون صورت میتونیم به دیگران بفرستیم. و نکته دیگری که باعث کفر و خروج میشه سحر هست، جادو هست، جادو و جنبل، کارهایی که بعضی از انسانهای خدا بیخبر و خدا نشناس انجام میدند. نمیدونم جادویی میکنند، بین سحری میکنند تا اینکه زن و شوهر از یکدیگر جدا بکنند، سحر و جادویی میکنند تا زن و شوهر به یکدیگر محبت پیدا بکنند. سحر و جادو اونطوری که قرآن کریم معرفی کرده کفر است. و ما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. شیطان کفر نورزید، ببخشید سلیمان کفر نورزید، اما این شیاطین بودند که کفر ورزیدند و به مردم سحر یاد میدادند، سحر و جادو یاد میدادند. در نتیجه از این نکته تا جایی که ممکن هست باید، تا جایی که ممکن هست قطعا باید پرهیز کرد، برای اینکه باعث خروج انسان از اسلام میشه و باعث این میشه که سعادت انسان در دنیا و آخرت خدشه‌دار بشه و انسان به سعادت نرسد. و نکته بعدی این هست که اگر کسی بر این باور باشد که برخی از مردم میتونن مسلمان نباشن، اختیار دارند، اگر مسلمان نشدن اشکالی هم وجود ندارد، اگر کسی چنین باوری داشته باشد، این باور هم باعث کفر و خروج انسان از اسلام می شود. همونطوری که بعضی ها از غالیان به این درجه می رسند که میگن ما دیگه به این درجه رسیدیم که نیازی به پیروی از پیامبر نداریم، ما به یک باور و یقین خیلی بالایی رسیدیم که دیگه الان نیاز به نماز خوندن، نیاز به روزه گرفتن، نیاز به حج کردن، نیاز به عبادات نداریم. این کفره. هیچ انسان، هر چقدر مرتبهش بالاتر برود، از پیغمبر که بالاتر نمی شود، از صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که بالاتر نمی شود، از ابوبکر و عمر و عثمان و علی و سایر صحابه پیامبر.
مگر احکام الهی، حکمی از احکام الهی از پیامبر ساقط شد؟ مگر حکمی از احکام الهی از اصحاب محمد که بزرگترین اولیای الهی بودند ساقط شد؟ حالا چطور بعضی افراد که ادعای اولیا بودن میکنن میگن که ما دیگه به مقام و مرتبه رسیدیم که نماز و روزه و فلان احکام از ما ساقط شدن؟ اینها کفر هستند و خروج از اسلام هستند. وقتی نماز و روزه و احکام الهی از پیامبران الهی ساقط نمیشن، از بزرگترین اولیای الهی که صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستند ساقط نمیشود، چگونه از انسانهای دیگر ممکن است که ساقط بشه؟ در نتیجه باید این هم انسان مواظب باشه که فریب این شیاطین و این شیادان و این دجالان و ساحران رو نخوره. آگاه باشه، بیدار باشه. مؤمن باید نسبت به دین خودش، کلیات دین خودش شناخت کافی داشته باشد تا به راحتی پایش نلغزد. امروزه شیاطینی که بر سر راه مؤمن و مسلمان نشستند، چه شیاطین جن و چه شیاطین انس، و به دنبال این هستند که ایمانی که انسان دارد این ایمان رو از سینه‌اش بیرون بکنند، بسیار فراوانند. ما باید مواظب باشیم، آگاه باشیم و بیدار باشیم. چه بسا گفته باشیم لا اله الا الله محمد رسول الله، ولی این شیاطین جن و انس ما رو در مسیری قرار بدن، در جهتی ببرند که این کلمه نقض بشه و در دنیا و آخرت شقی و بدبخت بشیم، خدای نکرده. اینه که دنبال این سری افراد نباید راه افتاد. و مسئله دیگری که این هست که شخص لا اله الا الله محمد رسول الله میگه، ولی بعد از اون از دین خدا اعراض و رویگردانی میکنه، به دنبال نیست دین خدا رو یاد بگیره، به هیچ یکی از احکام الهی عمل نمیکنه، لاابالی است. این هم چه بسا باعث کفر بشه. رویگردانی از دین الهی. حالا عرض کردم اگر یک حکم رو انسان از روی تنبلی یک دفعه دچار مشکل شد انجام نداد، یک مسئله هست. اما این که به طور کلی از احکام الهی در واقع رویگردانی بکنه و این طرف اون طرف بره، این ازش پذیرفته نیست و اعراض و رویگردانی از دین الهی باعث کفر میشه و باعث این میشه که انسان به سعادت نرسد. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق بدهد تا در راستای سعادت و رستگاری، راه درست، ایمان درست و عقیده صحیح حرکت بکنیم. از اینی که ما رو همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.